فاضل، همونجور که در گذشته خدمتتون عرض کردم، جوایز فارسی پرشین اواردز اولین جایزه مستقل و بین المللی ایرانیان جهان هستش که تصمیم بر این داره جوایزی رو همانند جوایز آسکار، گرمی، جوایز علمی و غیره به ایرانیان جهان توی رشته های مختلف تقدیم کنه. نظر شما به عنوان یک متخصص و موزیسین در این ارتباط چی هستش؟ آیا فکر میکنین انگیزه در واقع تولید میکنه برای افرادی که شرکت میکنن؟ بسیار عالی، کلی گفتم عالی بودن. و برای اینکه اولین ویژگی این جایزه اینه که به هیچ مجموعه سیاسی و هیچ تفکر سیاسی و مذهبی وابسته نیست، این خیلی مهم. دو، اینکه خیلی با ارزشه که یه تیمی اومده اینقدر وقت گذاشته، اینقدر کار پرزحمت و پردردسر و پرحرف و حدیث حتی شاید شروع کرده. و مورد دیگه اینکه هنرمندی هست مگه از تشویق خوشش نیاد؟ اصلا نیست، مگر اینکه بعضی هنرمندای استثنایی که شاید مشکل روانی شاید تو ذهنشون تو وجودشون باشه، عیب نیست، اما مشکل بالاخره بعضی دارن که میگن مهم نیست، تشویق برای من مهم نیست. ولی واقعا این خیلی احتمالش کمه، هنرمندی از تشویق خوشش نیاد و تشویق باعث اتفاقای خوب نشه براش، به ویژه وقتی با داوری‌های اصولی و علمی بدونیم که داره انجام میشه یک جایزه. بنابراین من احساس میکنم اتفاق خجسته‌ای میتونه باشه و کاش ما هم بتونیم کمک کنیم در این مسیر برای انتخاب‌های درست‌تر و پیش رفتن کار. خیلی متشکرم، ممنونم. بله، حرکتی هستش که بیش از دو دهه فکر پشتش بوده حقیقتا و از نوروز 1400 همونجوری که در جریان هستین در واقع شروع شده و اینجا باید از تمامی متخصصین، هنرمندان نامی ایرانی جهان از همین تریبون تشکر کنم. در واقع این Persian Awards، جوایز فارسی، متعلق به تمامی ایرانیان جهان هست با هر عقیده‌ای که دارن و در راستای اصالت و اصالت فرهنگ و هنر همگی دست به دست هم دادن و ما هم در خدمتشون هستیم که در واقع به راهایی که میخواییم برسیم و جلو بریم. سپاسگزارم از پاسختون. سوال دیگه‌ای که دارم اینه که جوایز پارسی تصمیم بر این داره که آرای متخصصین و آرای مردمی رو داشته باشه. شما به عنوان یک متخصص نظرتون چی هستش در این راستان؟ تو تمام جشنواره‌ها یه رأی برای مردم در نظر میگیرن، ولی ناگزیر هستیم از این که جوایز توسط متخصصین انتخاب بشه، یعنی چیزا کاندیدها، اونایی که لایق‌تر به نظر میان، برای اینکه مردم خیلی مهمن و خیلی محترمن، اصلا برای مردم کار هنری تولید میشه. ولی تو بخش داوری طبیعیه که داورها واقعا نماینده مردمن، نمیشه که ما 80 میلیون نفر دونه دونه رأی بگیریم اینجوری. چرا یه بخش رأی مردمی میشه گذاشت تو جشنواره داخل و خارج، هم احتمال ما که داریم اونورم احتمال هست، ولی انتخاب کل رو برای اینکه سطح هنر ارتقا پیدا کنه در جهان همیشه جوایز به دست متخصصین انتخاب میشه. برای اینکه مثلا جایزه بهترین فیلم برداری مگه مردم میتونن بدن؟ نمیتونن، تخصصی ندارن. ولی داور موظف فیلم برداری خوب رو انتخاب کنه، بهش اسکار بده که سطح فیلم برداری در جهان بره بالا. گریم خوب رو مگه مردم هر گریمی که خیلی پیچیده و عجیب غریب باشه میگن او عجب گریم، الزامی نیست. چه بسا گریم بسیار مخفی توی فیلم شده باشه، اسکار گرفته باشه، یعنی گریمی که اصلا غلیظ نیست، شما رو ولی عوض کرده، شما شدین کسی دیگه، ولی محال متوجه بشی خانم روز گریم داره، اصلا گریم مخفیه و این اسکار گرفته. پس اگه مردم بودن به این اسکار نمیدادن، به اونی که خیلی پیچیده و عجیب غریبش کرده اسکار میدادن. خب بنابراین وظایف داورها اینه که کمک کنن سطح هنری در هر رشته بیاد بالا. بنابراین پس متاسفانه خوشبختانه فقط از دست متخصصا برمیاد این کار، و در کنارش مردم هم خیلی مهمن، رأیشون میتونه یه واحد برای خودش داشته باشه. خیلی متشکرم، ممنونم از پاسخ جامعی که داشتین. اگر اجازه بدین در همینجا برنامه رو تموم کنیم. سپاسگزارم از حضورتون. ممنونم از لطف شما، امیدوارم که در ادامه خبرهای خیلی خوب بشنویم از پیشرفت این حرکت خوب شما. خیلی متشکرم، ممنونم. سپاسگزارم.